امشب در 24 تاکید تهران و مسکو بر بی اساس بودن گزارش‌های انتقال موشک ایرانی برای جنگ علیه اوکراین. وزرای خارجه آمریکا و بریتانیا در سفر به کیف گفتند شانه به شانه در کنار اوکراینند. مسعود پزشکیان در بغداد و اقلیم کردستان در اولین سفر خارجی. رئیس جمهوری ایران در دیدار با همتای عراقی خواهان برداشتن مرزهای کشورهای اسلامی شد. واکنش‌ها به مناظره هریس و ترامپ بر اساس نظرسنجی CNN نامزد دموکرات‌ها بهتر عمل کرده، جمهوری خواهان اما میگن نامزد اونها برنده شده. و در گذشت پری صابری کارگردان پیشکسوت تئاتر، خالق آثار ماندگاری در تئاتر ایران. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. یک روز بعد از موج واکنش از سوی آمریکا و کشورهای اروپایی، وزیر خارجه ایران در شبکه اکس خبر ارسال موشک‌های بالستیک از ایران به روسیه رو رد کرده. عباس عراقچی گفته این خبر بر اساس اطلاعات غلط و منطق معیوب منتشر شده. کرملین هم گزارش‌های دریافت موشک از ایران رو بی اساس خونده. همزمان یک روز بعد از اعلام تحریم‌های تازه علیه ایران، وزرای خارجه آمریکا و بریتانیا ساعتی پیش وارد کیف شدند. آنتونی بلینکن هدف این سفر رو گفتگوی مستقیم با زلنسکی درباره اهداف جنگ و نحوه کمک واشنگتن اعلام کرده. جو بایدن هم گفته واشنگتن در حال بررسی لغو محدودیت‌های استفاده اوکراین از سلاح‌های دوربرده. آرش علایی خبرنگارمون از کنگره آمریکا با ماست. آرش، به نظر میرسه که دوباره تحولات جدیدی داره در جبهه اوکراین صورت میگیره و رویکرد تازه‌ای رو شاید از سمت واشنگتن شاهد باشیم. درسته و برخی از مطبوعات اینجا در آمریکا میگویند دلیل این تغییر رفتار و تغییر استراتژی در قبال اوکراین برای کاخ سفید ارسال موشک‌های کوتاه‌برد جمهوری اسلامی است به روسیه. برخی از مطبوعات آمریکایی میگویند که قبلا هم اوکراینی‌ها مدت هاست بوده که میخواستند از برخی از فناوری‌های آمریکایی برای حمله به عمق خاک روسیه استفاده کنند، از جمله موشک‌هایی که به اتکمز معروف هستند، ATCAM، یا موشک‌هایی هستند که در واقع موشک‌های میانبرد یا دوربرد بالستیک حساب می‌شوند. معادل این موشک‌ها را قبلا فرانسوی‌ها و اتحادیه اروپا داده بودند به اوکراینی‌ها، این چیزی که مطبوعات آمریکایی میگویند. اما موشک‌های آمریکایی رو هیچ وقت واشنگتن اجازه نداده بود به اوکراین که استفاده کند برای حمله به عمق خاک روسیه. الان مطبوعات آمریکایی میگویند از زمانی که مسجل شده است حداقل برای اتحادیه اروپا و آمریکا که جمهوری اسلامی حالا چند صد موشک بالستیک کوتاه‌برد ارسال کرده است به روسیه، از اونجا به نظر میاد که استراتژی کاخ سفید در حال تغییر است. از آنجایی میگویند شروع شد که در هفته جاری، در ابتدای هفته جاری ما دیدیم در یک اقدام بسیار غیر منتظره رؤسای CIA و MI6 در یک کنفرانس خبری مشترک با هم نشستن، به طور مشترک با هم دیگه صحبت کردن در مورد مثلا تهدیدات جمهوری اسلامی برای اروپا. الان می‌بینیم آقای بلینکن سفر کرده است به بریتانیا، با دیوید لمی وزیر امور خارجه جدید ملاقات داشته. هر دوتا با همدیگر سفر کردن به کیف امروز. این خودش نشانگر همسویی کامل لندن و واشنگتن در مورد مسئله اوکراین هست. و حالا مطبوعات آمریکایی میگویند در طول 2-3 روز آینده که آقای بلینکن ملاقات‌های زیادی خواهد داشت با مقامات اوکراینی، از جمله زلنسکی و همچنین کیر استارمر نخست وزیر جدید انگلستان هم با آقای جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا دیدار خواهد داشت. مطبوعات آمریکا میگویند در این 2-3 روز کاخ سفید در حال تدوین و نهایی کردن استراتژی جدیدی است برای اینکه اجازه بدهد اوکراین حداقل از برخی از این سلاح‌های آمریکایی برای حمله به داخل عمق خاک روسیه استفاده بکند. حالا اینکه تا چه حد اجازه میدهند که این کار رو اوکراین انجام بدهد باید توجه داشت. اینجا در کنگره آمریکا و حتی در بین خود مشاوران آقای بایدن یک سری نگرانی‌ها وجود دارد از نوع پاسخ روسیه، اینکه اگر امریکا ناگهان مهار رو باز کند و به اوکراین اجازه بدهد از تمام تجهیزات نظامی که امریکایی‌ها بهش میدهند استفاده کند برای حمله مخصوصا به شهرهای اصلی روسیه،
ممکن است باعث پاسخ خیلی شدید روسیه بشود. این چیزی است که ما دیشب هم در مناظره انتخاباتی بین ترامپ و هریس شنیدیم. ترامپ چند بار راجبش هشدار داد و گفت فرق داستان حمله روسیه به اوکراین با جاهای دیگر این است که ولادیمیر پوتین یک زرادخانه بسیار گسترده از انواع و اقسام سلاح‌ها دارد، از جمله سلاح‌های اتمی، و اون چیزی نیست که آمریکایی‌ها و اتحادیه اروپا بخواهند روسیه رو در حدی تحریک بکنند که بخواهد از این سلاح‌ها به خصوص سلاح‌های اتمی تاکتیکی استفاده کنند. غیر از اون هم آقای بلینکن در بخش‌هایی از صحبت‌های خودش امروز در کنفرانس خبری که داشت در بریتانیا اشاره کرد به این تغییر استراتژی نظامی. به صحبت‌های انتونی بلینکن در این کنفرانس خبری گوش کنید. بازگشت به کیف حتی در این زمان دشوار و شاید به ویژه در این برهه چالش برانگیز بسیار دلپذیر است. حضور من در کنار دیوید، نمایانگری همراهی شانه به شانه بریتانیا و ایالات متحده در حمایت از اوکراین است. در واقع ما نماینده بسیاری از کشورهایی هستیم که محکم در کنار اوکراین ایستاده اند. بیش از 50 کشور. به نظرم این حضور در این لحظه مهم پیام قدرتمندی را منتقل می کند. پیامی مبنی بر تعهد ما با موفقیت اوکراین. ما متعهد به پیروزی اوکراین هستیم. متعهد به اوکراینی که از نظر نظامی، اقتصادی و دموکراتیک مستقل و قدرتمند روی پای خود بایستد و در نهادهای جامعه فرا اتلانتیک از جمله ناتو و اتحادیه اروپا ادغام شود. الان داستان مهم و اصلی برای آمریکایی‌ها و متحدینش این است که جلوی شکست‌های پی در پی که اوکراین به نظر میاد در جبهه شرقی دارد، در منطقه دانباس، در منطقه دونتسک رو بگیرن. نیروهای روسی در حال پیشروی هستند در این منطقه، ضمن که امروز هم مطبوعات آمریکا گزارش میدهند که روس‌ها شروع کردن از امروز یک ضد حمله بسیار گسترده‌ای رو در منطقه کورسک، در ایالت کورسک که می‌دونیم اوکراینی‌ها وارد اون منطقه شده بودند در یک حمله غافلگیرانه. امروز مطبوعات آمریکایی گزارش میدن که ضد حمله روسیه در این منطقه بسیار گسترده است و احتمالاً اوکراینی‌ها رو حداقل در چند بخش از کورسک عقب خواهند زد. ممنونم از همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن دی سی، و حسین علیزاده، دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌الملل هم از لندن به ما پیوستن. خانم برادوس، در عین حالی که می‌بینیم غربی‌ها دارن حمایتشون رو به نظر از اوکراین بیشتر می‌کنن، حتی زمزمه این رو آمریکایی‌ها دارن مطرح می‌کنن که شاید کیف بتونه از سلاح‌های دوربرد هم علیه روسیه استفاده بکنه، یک اشارات مستقیمی هم داره میشه به نقشی که ایران در این وسط بازی میکنه. سریع هم مقامات ایرانی اعلام کردن که موشک بالستیکی نفرستادن. چقدر فکر میکنید که استراکچر و شکل جنگ داره تغییر میکنه به خصوص با نقشی که ایران داره بازی میکنه و چقدر ممکنه ایران در اون هزینه پرداخت کنه؟ به نظر من نکته مهمی که الان وجود داره در حرف بلینکن و مقامات آمریکایی اینه که بلینکن گفته میخوام بدونیم که قسمت‌هایی از روسیه رو یا اهدافی که اوکراین میخواد بزنه چه اهدافی هستن. به نظر من نکته کلیدی اینجاست و حتی در سفری که زلنسکی خواهد داشت به آمریکا و با بایدن خواهد نشست، اینکه دوباره برنامه اوکراین برای حمله به داخل روسیه چه اهدافی رو مورد حمله قرار خواهد داشت. چرا این موضوع کلیدی است؟ چون که آمریکا نمیخواد در حملاتی که که اوکراین بخواد که روسیه انجام بده باعث بشه به ضرر موضوعاتی که برای آمریکا مهم هستن تمام بشه. اون موضوعات مهم موضوع نفت هست. مثلا حمله کردن اوکراین در حملات قبلی به پالایشگاه نفت و به مخازن نفت روسیه باعث شد که این یک خطری باشه که ممکنه قیمت نفت بالا بره. قیمت نفت بالا بره به نفع روسیه هست برای اینکه بتونه تامین کنه جنگی رو که میتونه 4 سال هم ادامه پیدا کنه این جنگ. و یکی از این موضوعات این هست و اینکه در مورد نقش جمهوری اسلامی، قبل اینکه نقش جمهوری اسلامی بگم، یک موضوع دیگری هست در مورد اروپا و سفر بلینکن به بریتانیا. به نظر من نکته‌ای که مورد نظر آمریکا هست اینه که در حکومت جدید یا کابینه جدیدی در قدرت در بریتانیا که از حزب کارگر هست میخواد این دولت جدید رو با خودش همسو کنه. دولتی که میدونیم خب یک اختلافاتی وجود داره در حمایت از اسرائیل، در مورد جنگ غزه، در مورد تصمیمات دادگاه بین‌المللی علیه نتانیاهو
نتانیاهو و این موضوعاتی که بین بریتانیا و آمریکا هست و میخواد این موضوع رو در کنار اوکراین حل و فصل کنن و این سفرهایی که بلینکن داشته به بریتانیا بعدم به اوکراین و میدونیم خب دیداری هم که خواهند داشت رؤسای دو تا دولت در دی سی. ولی در مورد جمهوری اسلامی با اشتباهی به نظر من که کرده، با کمکی که داره به روسیه میکنه علیه امنیت اروپا، خودش رو وارد جنگی کرده که نه منافعی در این جنگ برای جمهوری اسلامی برای ایران وجود داره به جز ضرر، و جمهوری اسلامی ایران به خاطر ورود به چنین جنگی احتمال اینکه اروپا رو زیر فشار بذاره آمریکا، حتی نه آمریکا، حتی خود دولت اروپایی اگه تحریمی که میخوان بر علیه جمهوری اسلامی بذارن ممکنه مکانیزم ماشه رو فعال کنن، چیزی که الان میدونیم خب در دست اروپایی هستن و اونها هستن که میتونن تصمیم نهایی رو بگیرن. ولی جمهوری اسلامی با جنگی که وارد شده، دو تا از این جنگ‌هایی که وارد شده خودش رو در سطح بین‌المللی به نظر من در عرصه بین‌المللی وارد گفتگوها کرده ولی به ضرر ایران. یکی با حمایت از حوثی‌ها که حوثی‌ها علیه امنیت بین‌المللی وارد جنگی در این جبهه شدن و یکی در حمایت از روسیه علیه اروپا وارد جنگ شده. یعنی دو تا جبهه رو وارد شده و الان اسم جمهوری اسلامی فقط در خاورمیانه و با حمایت از شبه نظامی ها نیست، اسم جمهوری اسلامی به عنوان یک خطر، تهدید برای جهان اروپا و جهان غرب و امنیت بین‌المللی در نظر گرفته میشه. آقای علیزاده، از یک طرف خب مشخصه که جمهوری اسلامی داره حمایت میکنه از روسیه، ولی از طرف دیگه سریع میبینیم که تکذیب میکنن مثلا موضوع ارسال موشک‌های بالستیک رو. چه بازی داره تهران انجام میده؟ این سابقه داره. به وقتی که در خصوص پهپادها تقریبا همون ماهای اول جنگ شاهد بودیم که اوکراین میگفت قطعاتی از پهپادهای ایرانی رو پیدا کرده و نشان میداده، یعنی پیش از اینکه نشان بده میگفتن که ایرانی ها کمک کردن روسیه رو با پهپادهاشون. آقای عبداللهیان به عنوان وزیر خارجه وقت انکار میکرد. بعد از اینکه لاشه های اونها رو نشون دادن، آقای عبداللهیان برگشت گفتش بله ما پهپاد به روسیه فروختیم، اما پیش از جنگ بوده و نه به منظور اینکه میدانستیم جنگی قراره در بگیره و بنابراین به کمک روسیه رفتیم در جنگ علیه اوکراین. نه، به این منظور نبوده. یعنی میدیدی لحن وزیر خارجه عوض میشده و خب طبیعتاً برای طرفهای اروپایی و اوکراینی قابل قبول نبوده. الان هم عیناً همین مسئله هستش، منتها به جای مسئله پهپاد تبدیل شده بحث بالستیک ها. خب شما از طرفی می‌بینید تهران انکار میکنه، از طرف دیگه آنچنانی که من پیگیر بودم ظاهرا هواپیماهایی که حامل موشک‌ها بودن در حالی که اون به اصطلاح رادیابشون، اون جی پی اسشون رو فعال بوده، یعنی روس‌ها خاموش نکرده بودن، میتونستن بیان اینا رو بردارن ببرن بدون اینکه نشون بدن که این باربری داره انجام میشه. به هر حال شواهدی وجود داشته که اوکراین و کشورهای اروپایی رو قانع کرده که نه، این پهپادها الان هم چیزی از ما نمیشنویم جز یک انکار متداول از سوی وزیر خارجه وقت آقای عبداللهیان. رفته آقای عراقچی آمده همون مسئله داره انکار میکنه. خب اینها ببینید شرایطی رو فراهم میکنه که به هر حال قابل اعتماد نیست برای، یعنی جمهوری اسلامی قابل اعتماد نیست برای طرفهای غربی که به راحتی حرفش رو بپذیرن. خب از طرف دیگه هم ورود جمهوری اسلامی در مسئله غزه قابل انکار نیستش. خب در مسئله غزه هم نقش مؤثری دارن. وقتی که میگن شما در غزه نقش مؤثری دارید تا حدی که اون مقامات ارشدشون هدیه و دیگران به تهران میان، خب در بحث بحران روسیه همین اوکراین هم همین نقش رو دارید. به ویژه اینکه خودتون گفتید که ما رابطه نزدیکی با روسیه داریم. بگذارید من یک جمله مهم رو روش دست بگذارم. در روز تنفیذ آقای پزشکیان که روز مهمی است و آقای خامنه ای حرفهای اساسی خودش رو برای این دولت پیش رو در روز تنفیذ میگوید، در اون روز آقای خامنه ای اولویت‌هایی رو برشمرد که ما که اولویت‌های سیاست خارجی مثلا با همسایگان هست و فلان و فلان، و از جمله کشورهایی که در سازمان ملل متحد ما را کمک کردند و باید قدردان آنها باشیم. این نکته رو توجه کنیم، باید قدردان آنها باشیم.
خب دیگه اینجا روشن هستش دیگه، وقتی کشوری که در سازمان ملل کمک کرده یا چینه یا روسیه است و قدردان بودنش یعنی چی؟ یعنی شما وقتی که تا این حد که خودتون رو در دامان یک کشوری گذاشتید که او به مصالح خودش آمده از شما حمایت کرده. دیدید که هم روسیه در جای دیگه تحریم ها رو بر ایران پذیرفت، امضا کردش. حالا بعدا مسیرش با اروپا و آمریکا کمی کج شده، مقدار اومده داره به شما همراهی میکنه. بعد شما قدردانش باشه. خب قدردانی در دنیای سیاست چجوری بگه ازتون تشکر میکنم یا برای اینکه در کنارش در جنگ بایستید؟ از حرفم رو جمع کنم که اگر اینها رو کنار هم بگذاریم میبینیم که این موضع‌گیری آقای عراقچی مقبول اروپا و آمریکا نیفتاده و اولین تحریم معنیدار و مؤثر یعنی تحریم ایرانی الان توسط چند کشور ترویکا و امریکا بر دولت آقای پزشکیان وضع شده است. خانم برادوس، اما حمایت از مسکو خیلی متفاوته با حمایت از حوثی ها و سوریه و مثلا حزب الله در لبنان. اینطور نیست؟ بالاخره یک کشور مستقر با یک کرسی در شورای امنیت سازمان ملل. چقدر فکر میکنید که در ژئوپلیتیک جهان این میتونه اتفاقا در طولانی مدت به نفع جمهوری اسلامی باشه، به خصوص اگر پرونده‌های مختلفش از جمله پرونده هسته‌ایش به شورای امنیت برسه؟ مطمئنا متفاوت. جمهوری اسلامی از گروه شبه نظامی استفاده میکنه به عنوان یک ابزاری که بتونه در سطح هم منطقه‌ای هم جهانی حرف خودش رو داشته باشه، به کرسی بشونه و سیاست‌های خودش رو در منطقه جلو ببره. چرا؟ چون که می‌دونیم خب از نظر قدرت نظامی نداره که درگیر بشه در هیچ جنگی در خاورمیانه بعد از جنگ 8 ساله‌ای که داشته. خب این که حتی در مورد اسرائیل هم تا الان هم منتظر اون انتقام هستن، یکی از این موردهای مثال‌هایی که نشون میده جمهوری اسلامی خواهان هیچ جنگی نیست. ولی اینکه در مورد روسیه استفاده که جمهوری اسلامی از گروه شبه نظامی کنه، به نظر من نگاهی که روسیه به ایران به عنوان یک کشور داره همون نگاهیه که جمهوری اسلامی به گروه شبه نظامی داره ازش استفاده میکنه که امتیاز بگیره. روسیه درسته کشوری در قدرت ممکن در سطح جهانی قدرتی داشته باشه که بتونه به جمهوری اسلامی کمک کنه، ولی آیا کمک خواهد کرد یا نه؟ به نظر من سیاستایی که روسیه داشته در تعاملاتش با کشورهای همسایه ایران که با ایران تنش‌هایی دارن نشون میده که آماده نخواهد بود که برای منافع خودش علیه برای منافعی که داره و سیاستایی که داره بیاد از جمهوری اسلامی از ایران حمایت کنه. نمونهش همون موضوعی که الان داغ در مورد زنگزوره، که نمونهش جزایر سگانه ایران. این نشون میده که روسیه حتی اگه برگردیم به گذشته‌ای که روابطی که روسیه با دولت اوباما داشت برای اینکه بتونه تحریم‌های علیه جمهوری اسلامی اتخاذ کنه و اینکه جمهوری اسلامی رو مجبور کنه که بیاد پای میز مذاکره، اون موقع بود که با روسیه هم داده‌ستایی داشتن. در موقع خب در کیس جورجیا میدونیم خب اونجا اوباما حتی در 2014 در حمله که روسیه به اوکراین داشت، اونجا برای تعاملاتی که بین روسیه و آمریکا بود برای اینکه بتونن علیه جمهوری اسلامی فشارها رو بیشتر کنن، نشون داده یکی از پرونده‌ای که نشون میده جایی که برسه روسیه جمهوری اسلامی رو به عنوان یک کارت استفاده میکنه که بیشتر امتیاز بگیره، نه کشوری. خب به خاطر اینکه ایران هم کشوری از ژئوپلیتیک بسیار مهمه که اگر این کارت داشته باشه روسیه میتونه راحت‌تر بازی کنه. ولی مورد آخری که به نظر من احتیاج به توجه داره اینه که الان روسیه برای بزرگترین مانور نظامی خودش رو در دریا همراه با چین داره اجرا میکنه و این هم یک پیام دیگه برای ادامه جنگ اوکراین خواهد بود برای آمریکایی که سعی میکنه حمایتش و برنامه‌ش رو برای اینکه اوکراین برنده این جنگ باشه. برنده خیلی مهمه اینجا، چون که در دیبیت دیشب این بحثی است که خیلی مورد توجه هست. سوالی که از ترامپ پرسیده شد و جواب نداد، آیا میخواید که اوکراین برنده باشه؟ چیزی که برنده بودن اوکراین در این جنگ مد نظر آمریکای بایدن و اروپا هست، با چنین مانورهای نظامی بین روسیه و چین مشکل رو بیشتر میکنه. حالا برنامه آینده بایدن چه خواهد بود باید منتظر بود. ممنونم از هر دوی شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن دی سی و همینطور حسین علیزاده، دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌الملل از لندن. رئیس جمهوری ایران در اولین سفر خارجی به عراق خواهان تشکیل اتحادیه کشورهای اسلامی و برداشتن مرزها مشابه اتحادیه اروپا شده. گفته شده در جریان سفر مسعود پزشکیان 14 تفاهمنامه همکاری میان مقامات دو کشور به امضا رسیده. قراره در ادامه این سفر آقای پزشکیان به نجف، کربلا و بعد به اقلیم کردستان هم بره. رئیس جمهوری ایران در بغداد خواهان فعال شدن توافقنامه‌های امنیتی بین دو کشور شد.
ما بر تشکیل گروهی از کارشناسان دو کشور توافق کردیم تا برنامه‌های راهبردی بلند مدت را برای گسترش همکاری‌های دو جانبه تدوین کرده از فرصت‌های موجود بهره برداری کنند. برای دستیابی به این هدف لازم است توافقنامه‌های امنیتی میان دو کشور را به طور کامل فعال کنیم تا بتوانیم با تروریست‌ها و دشمنانی که امنیت و ثبات منطقه را هدف قرار دادند یا قصد دارند هدف قرار دهند مقابله کنیم. درستگی صادقی، روزنامه‌نگار از پاریس با ماست. خانم صادقی، جالبه که در همین اولین سفر خارجیش آقای پزشکیان عراق رو انتخاب کرده. روابط تهران و عراق هم خب بسیار پیچیده است، چه با دولت بغداد چه با اقلیم کردستان. چطور اونجا در عراق هم در اقلیم هم در بغداد دارن دنبال میکنن این سفر رو؟ مشخص به گرمی استقبال می کنند. آقای فرداد، یک مسئله رو نباید فراموش بکنیم. برای جمهوری اسلامی ایران در واقع نفوذ و استراتژی تهران از عراق در خاورمیانه از عراق خارج میشه. در نتیجه باید حفظ بکنه و تنها راهی که داره گروهایی هستش که برای سالهای بسیار زیادی جمهوری اسلامی در سازماندهیشون سرمایه گذاری کرده که حاصلش رو الان داریم میبینیم. دولتی هستش که برخلاف تمامی دولت‌های چند سال گذشته بیشترین نزدیکی رو به جمهوری اسلامی ایران داره. این خب مسلماً استقبال گرمی میکنند از ابراهیم از پزشکیان. از طرف دیگه اگر هم نگاه بکنیم باز هم حالا تعریف‌هایی که جمهوری اسلامی ایران از تهدیدات علیه امنیت ملی در منطقه داره به طور مداوم در چند سال گذشته تکرار میکنه، باز هم این میتونه از عراق برای جمهوری اسلامی ایران سرچشمه بگیره. اگر قرار باشه که تهدید بشن در واقع اونطور که جمهوری اسلامی داره به طور مداوم این رو تکرار میکنه، از در نتیجه شروع میکنه اولین سفرش رو از عراق. در واقع تمرکزش روی اینه که بتونه اون حیات خلوت خودش رو حفظ بکنه، سرمایه گذاری بیشتری بکنه، ارتقا بده روابط اقتصادی و یا به اصطلاح اون توافقنامه‌های امنیتی که با طرف عراقی داره امضا میکنه. ما میبینیم که در شرایط کنونی حتی در پارلمان عراق در نتیجه نفوذ جمهوری اسلامی ایران الان پارلمان عراق رئیس نداره و یکی از نمایندگان نزدیک به جمهوری اسلامی ریاست پارلمان رو داره پیش میبره. همه این مسائل در رسانه‌های عراقی مطرح شده. اما چیزی که بسیار مهمه این دیدگاه خود پزشکیان هستش به عراق و به عنوان دولت خودش میخواد این پیام رو برسونه. خب امشب یک جلسه بسیار مهمی داره. من با منابع مطلع در بغداد صحبت کردم. اون با برخلاف حالا مقامات قبلی با یک جلسه هم با ائتلاف اداره دولت داره، ائتلافی که تمامی گروهایی که در داخل دولت هستند با اونها دیدار میکنه، مذاکره میکنه و میخواد این پیام رو برسونه که خب در دولت من همه شما رو به چشم یکسان میبینم. اما خب این که این شرایط همیشه برای جمهوری اسلامی ایران پا بر جا باشه مطمئن نباید باشیم، چرا که بازی قدرت در عراق بسیار زیاد تغییر پیدا میکنه. در سالهای گذشته ما این رو دیدیم. جمهوری اسلامی ایران به دنبال منافع خودشه، از یک طرف میخواد به بصره سفر بکنه، این رو اشاره نکردید، خود رسانه‌های جمهوری اسلامی هم بهش اشاره کردن که به دنبال یک سری اهداف اقتصادی و امنیتی حتی در اونجا هستش. به اقلیم کردستان عراق میخواد سفر بکنه، اونجا بیشتر تمرکزش روی مسائل و پرونده‌های امنیتی هستش. در نتیجه این سفر مهمه. عراق میتونه اهداف جمهوری اسلامی و عمق استراتژیک جمهوری اسلامی در منطقه باشه، چرا که اون هلال شیعی برنامه‌ای که در طول سالهای گذشته به طور مداوم در موردش یا خطراتش صحبت شده بود از اونجا آغاز میشه. همین الان هم کنترل مرزها رو در دست داره گروه‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی، یعنی دارن نفوذ جمهوری اسلامی رو گسترش میدن به سوریه، از اونجا به اصطلاح به لبنان و از اونجا دارن تمرکز میکنن به روی این جنگی که تنشی که در حال حاضر با اسرائیل وجود داره. اما خب نباید این رو فراموش بکنیم که یک سری بازیگر دیگه در منطقه برای جمهوری اسلامی، برای دولت پزشکیان وجود داره. یکی ترکیه هستش، دیگری کشورهای عربی منطقه
منطقه هستش و هنوز هم آمریکا در اونجا قدرت داره. پس نباید اینطور خوشبینانه به سفر خودشون نگاه بکنند و انتظار دستاوردهای بسیار بیشتری از چیزی که در حال حاضر وجود داره داشته باشند. بی‌نهایت ممنونم. ترسکه صادقی، روزنامه‌نگار از پاریس با ما. بعد از مناظره تلویزیونی دیشب در فیلادلفیا، دونالد ترامپ میگه او پیروز مناظره بوده و به همین دلیل نمیدونه که آیا دوباره در مناظره دیگری با کامالا هریس شرکت میکنه یا نه. همزمان تیلور سویفت، چهره سرشناس موسیقی پاپ، حمایتش رو از کامالا هریس اعلام کرده. در همین حال بر اساس نظرسنجی CNN، هریس در برابر ترامپ بهتر عمل کرده. رئیس ستاد انتخاباتی هریس گفته که دو نامزد باید در ماه اکتبر مناظره دیگری انجام بدن. فکر می‌کنم دقیقاً همون کاری که باید انجام میداد و انجام داد. یعنی به مردم آمریکا نشون داد که برنامه‌ای برای حرکت به جلو داره. یه گام به جلو برداشت و به مردم نشون داد که بهشون اهمیت میده و به وضوح برنده مناظره بود. به محض اینکه به قانون سخت جنین رسیدیم، ترامپ شروع به عقب نشینی کرد و با ادامه مناظره اوضاع براش بد و بدتر شد. در همین حال مت گیتس، سناتور جمهوری‌خواه فلوریدا، میگه بیشتر آمریکایی‌ها از سیاست‌های شکست خورده به گفته او بایدن و هریس نگرانن و باور دارن ترامپ امنیت رو به آمریکا برمیگردونه. پیامش به رای دهنده‌های مردد اینه که جلوی افزایش قیمت رو میگیره، تهاجم به مرزها رو متوقف و از شروع جنگ جهانی سوم در جهان جلوگیری میکنه. احساس امنیت بیشتری تو کشور به وجود میاد. مردم تو خیلی از شهرهای بزرگ یا حتی شهرهای کوچک احساس امنیت ندارن. ترامپ مسیر تغییری که خیلی از آمریکایی‌ها دنبالشن رو فراهم میکنه. شما با هریس این ترس‌ها رو دارید، با سیاست‌های شکست خورده بایدن، با افزایش قیمت‌ها و تهاجم بیشتر به مرزها. مت گیتس بود، نماینده ایالت فلوریدا که به اشتباه گفتیم. سناتور. خبرنگارمون سمیرا قرایی از مقابل کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، به نظر میاد که دموکرات‌ها خیلی خرسندن از نتیجه مناظره دیشب. همینطوره. اگر که جبهه دموکرات‌ها رو نگاه بکنیم، میزان خوشحالی بسیار بیشتر از اون چیزی است که در جبهه جمهوری خواهان مشاهده میشه. با این همه افرادی هستن مثل آقای تیم کین از اعضای کنگره که معتقده که به رغم اینکه خانم هریس یک عملکرد هوشمندانه و قدرتمند از خودش نشون داد در مناظره سه‌شنبه شب، اما رقابت آنقدر تنگاتنگ هست که شاید حتی این مناظره هم دردی رو درمان نکنه و نگرانی همچنان در جبهه دموکرات‌ها وجود داره. اگر نظرسنجی‌های سراسری رو نگاه بکنیم، می‌بینیم که همچنان هیچ کسی با اختلاف جلو نیست. همچنان کسی نیست که بشه به این فکر کرد که احتمال داره که او پیروز انتخابات بشه، هرچند که 2016 هم به ما نشون داد که خیلی نمیشه روی نظرسنجی‌های کلی حساب باز کرد و بیشتر بحثمون بحث 7 ایالت چرخشی و اون چند ده هزار رأی هست که ممکنه از اون ایالت‌ها سرانجام پیروز این انتخابات رو تعیین بکنه. در سوی دیگر جمهوری خواهان مقداری اظهار نظرها ضد و نقیض هست. یعنی مثلا اگر که تلویزیون فاکس رو نگاه بکنیم، خب معتقدند که آقای ترامپ عملکرد بسیار درخشانی رو داشته، اما شب گذشته بعد از اینکه مناظره تموم شد در همون سالن رسانه‌ها من تونستم با چند نفر از اعضای کنگره، از سیاستمدارانی که قبل‌تر از آقای ترامپ حمایت می‌کردند، در دولت ترامپ کار می‌کردن، الان هم حامی آقای ترامپ هستند یا حامی خانم هریس هستند، با اینها صحبت بکنم. از جمله آقای گراهام بود که معتقد بود که آقای ترامپ فرصت سوزی کرد و معتقد بود که عملکرد خوبی از خودش نشون نداد، آماده نبود. معتقد بود که بسیاری از جاهایی که خانم هریس به او حملات شخصی می‌کرد آقای ترامپ باید جواب میداد. این رو قبل از مناظره هم بسیاری میگفتند که آقای ترامپ باید یاد بگیره که متمرکز بشه روی یک مسئله و نباید هی ذهنش از روی مسائل بپره و یک پرونده در واقع یک طبقه دیگری از امور رو هی مدام باز بکنه. به عنوان مثال در بخش اول مناظره که راجع به مسائل اقتصادی بود، آقای ترامپ بلافاصله رفت سراغ مرزها و نباید اینها رو مخلوط میکرد با هم. این لپ کلام آقای گراهام بود که معتقد بود که آقای ترامپ عملکرد مناسبی نداشته. خانم هریس به نظر میرسه که مایل هست که مناظره دومی در کار باشه، اما آقای ترامپ بعد از مناظره رفت با شان هنیتی از تلویزیون فاکس صحبت کرد
و گفت که دلیلی نمیبینه که بخواد مناظره دیگری برگزار بکنه. این هنوز قطعی و 100% نیست که آیا مناظره دیگری بین این دو فرد خواهد بود یا نه، ولی میدونیم که اول اکتبر بین معاونینشون آقای والتز و آقای ونس مناظره‌ای برگزار خواهد شد. به سویفت هم اشاره کردی. تیلور سویفت دقایقی بود که مناظره تموم شده بود. به نظر می رسید که متن از قبل آماده شده، چون بلافاصله بعد از اتمام مناظره اون پست اینستاگرامی خودش رو منتشر کرد، تصویر خودش با یه گربه. متن هم میگفت که فکراش رو کرده و رأیش کامالا هریس و تیم والتز خواهد بود و تشویق میکرد بقیه رو هم که برن مطالعه بکنند و اونها هم بدونند که برنامه‌های هر کسی چه هست برای آینده مملکت. و تهش هم فرداد امضایی که تیلور سویفت کرده بود خودش رو در واقع یک زن بی بچه گربه‌دار معرفی کرده بود که اشاره روشنی هست به صحبت‌هایی است که یک ماهی اینجا داره میشه. منشأش هم آقای جی دی ونس هست و به این اشاره کرده بود که ایالات متحده و زنان در ایالات متحده دارن میرن به سمت اینکه بچه‌دار نمیشن، به جاش گربه میارن نگه میدارن و مثال‌هایی رو هم از دولت ایالات متحده و جبهه دموکرات زده بود. به نظر میرسه آقای ونس خیلی به گربه علاقه داره فردا، چون دو تا اگر بگیم بحث مناقشه برانگیز در این یک ماه مطرح شده باشه، در هر دو هم پای گربه وسط بوده، هم این زنان گربه دار و هم بحث دیگر که خب شاید بینندگان ما از دیشب شنیده باشن، بحث مهاجران اهل هایتی هست که میگن در اسپرینگفیلد در اوهایو اینها میرند حیوانات خانگی ساکنان اونجا هم از گربه و اردک رو میدزدند و میخورند، که این هم بسیار، چون آقای ترامپ بهش در مناظره اشاره کرد، در این چند ساعت راجبش صحبت شده. کی فکرشو میکرد که اینقدر نقش گربه در انتخابات آمریکا پررنگ باشه؟ ممنونم از سمیرا قرایی، همکارم از مقابل کاخ سفید با ما. همین الان که داریم صحبت میکنیم اتفاقا دونالد ترامپ به خاطر مراسم 11 سپتامبر در نیویورک به سر میبره. تصاویر زنده رو دارید میبینید از بیرون یک آتش نشانی، جایی که او با تعدادی از کمک رسانان داره دیدار میکنه. پسر او رو هم میبینید که همونجا ایستاده. همین لحظاتی پیش آقای ترامپ رو هم میتونستیم ببینیم، ولی الان به نظر میرسه که پشت دیوار این آتش نشانی است و خود او رو نمیتونیم ببینیم. آرام اسلامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری هم از مریلند به ما پیوسته. آقای حسامی، بعضیا دارن میگن خانم هریس خیلی بهتر از اونی که انتظار میرفت ظاهر شد. طرفداران آقای ترامپ میگن که اما او خیلی عملکرد خوبی داشت. شما چطور یافتید در کل مناظره دیشب رو؟ من قبل از که بگم چگونه یافتم به آمار و ارقام بذاری رجوع کنم. قبل از مناظره تقریبا 50-50 بود. 50% فکر میکردن ترامپ بهتر خواهد بود، 50% فکر میکردن که کامالا هریس بهتر خواهد بود. این نظرسنجی CNN قبل از مناظره بود. بعد از مناظره در حقیقت این آمار عوض شده. نمبرها زیاد نیست ولی 63% فکر کردن که کامالا هریس برده، 37% فکر کردن که ترامپ برده. ولی من فکر کنم که پیامی که اومد علاوه بر مسائل پالیسی و سیاست گذاری، رفتار و حالتهای صورت و در واقع منش دوتا کاندید خیلی جالب بود، چون واسه اولین دفعه بود همدیگر رو میدیدن و سفید در مقابل سیاه، مرد در مقابل زن، یک نفر که برای اولین بار وارد در حقیقت یک مناظره میشه با پرزیدنت سابق. خیلی جالب بود واسه من. نکاتی که دو طرف اشاره کردن خود در چند ساعت گذشته به کرات در رسانه‌های آمریکایی مورد بررسی قرار گرفته که کداماش حقیقت بوده، کداماش دروغ بوده. ولی یکی از نکاتی که آقای ترامپ بهش اشاره کرد و من نمیدونم واقعا چرا سراغ او رفت و الان کلی واکنش داشته، همین که بعضی از این مهاجران حیوانات خانگی از جمله سگ و گربه رو میخورن. چرا به نظرتون سراغ همچین موضوعی رفت که میدونست احتمالاً واکنش‌های زیادی داره؟ ببینید تاکتیک آقای ترامپ و واقعا باید بگم استراتژی کلانش این است که سیاست ترس و رعب و وحشت رو جایگزین کنه. از خارجی‌ها، حالا از هر جوری که میشه. چین کارهای آمریکا رو برده، کانادا و مکزیک دارن کلاه سر آمریکا میذارن، ناتو کلاه آمریکا رو میگیره، شرکت نمیکنه در مسائل مالی و سازمان ملل اینه. یعنی در واقع این ترس از خارجی و مخصوصا خوردن حالا حیوانات اهلی و دومستیک، به قول شما سگ و گربه، مردم رو ترسوندنه و بعد چون واقعیت هم نداره
در واقع دیدید که در مناظره گفتن که در واقع شهرداری، رئیس شهرداری گفته که آقا بندی خبران نیست، ولی به هر حال اون رعب و وحشت رو میخواد ایجاد کنه، ترس از خارجی و ترس از مهاجرین. این تاکتیک ایشونه. معمولا کسی که سر قدرت مثل خانم هریس جنبه دفاعی بایستی بگیره و از سیاستگذاری‌های خودش دفاع کنه، ولی یه جوری آقای ترامپ عمل کرد که در حقیقت این وارونه شد. یعنی در حقیقت ترامپ خیلی حالت دفاعی گرفته بود و مجبور بود از حرفایی که میزنه دفاع کنه. جالب بود اینم واسه من. حالا فکر میکنید از این احتمال فرصت دیگری برای یک مناظره دیگر استقبال بکنه آقای ترامپ، یا دیگه در این فرصت یک ماه اندی باقی مونده بیخیال یک مناظره دیگه بشه؟ جالبه، من اگر حتی خانم کامالا هریس بودم یک کمی اجتناب میکردم، چون الان به طور خیلی مشخص برنده این مناظره است و مردم اولین تماس کلی که با خانم هریس داشتن همین مناظره بوده. آقای ترامپ هم اینسنتیوی واقعا نداره، انگیزه‌ای نداره که وارد یه مناظره دیگه بشه. خانم هریس دادستان زبردستی است، وارد، میدونه داره چی کار میکنه. دیدید که حتی حالت صورت و لبخند و نگاه‌های عاقل در صفیش خیلی گویا بود. من فکر نمی‌کنم این کارو بکنه. یه نکته دیگه من بگم، ببینید نظرسنجی CNN امروز همین چند ساعت پیش اعلام شد، 80% مردم، 82% میگن مناظره تأثیری در تصمیمشون برای رأیگیری نداشته. 14% میگن یه بازبینی کردن ولی تغییر ندادن موضعشون رو راجع به اینکه به کی رأی بدن. فقط 4% هستن که میگن که این مناظره دیشب عقیدهشون عوض کرد و از اون 4% مثل که 2-1 طرفدارای آقای ترامپ عقیدهشون عوض کردن. تو انتخاباتی که اینقدر نزدیکه ممکنه 1-2% هم خیلی کلیدی باشه، ولی به هر حال من نمیدونم که آیا سپتامبر یا اکتبر مناسب باشه برای این کار، ولی فکر میکنم خانم هریس اکتبر رو قبول کرده و ترامپ تا دیشب هنوز مثل که تصمیم نگرفته بود که خودش رو در حقیقت کامیت کنه به یه دیبیت یا مناظره دیگه. یک نکته دیگری که به نظرم جلب توجه میکنه آقای حسامی اینه که انتظارها رو از خانم هریس خیلی پایین نگه داشته بودن، هم کارزار او به طور غیر مستقیم، هم بعضی از رسانه‌ها در آمریکا. شاید به خاطر اون بود که از عملکرد دیشب و خیلی‌ها راضی بودن، چون انصافاً قابل مقایسه مثلا با عملکرد بایدن و ترامپ در مناظره اول نیست. هر دو نفر نسبتاً خوب ظاهر شدن دیشب، ولی شاید انتظارها از خانم هریس کمتر بود. یه مقدارش ممکنه این باشه، یعنی عمدن این کار کردن، ولی میدونید که خانم هریس وکیل و دادستانی و دادگستری کار کرده و وارده که چجوری پرسش و پاسخ رو مطرح کنه. من فکر میکنم توقع مردم خیلی بالا بود، ولی به خاطر که بایدن در مناظره قبلی اینقدر ضعیف به نظر اومد، این ممکنه این کانتراست، این مقایسه ممکنه باعث شده که اونجوری که شما دارید به اصطلاح میبینید درست‌تر باشه. چقدر در مورد نکاتی که خانم هریس هم به اشتباه مطرح کرد به نظرتون رسانه ها پوشش دادن، به خصوص بعضی از رویکرداشو که به روشنی تغییر داده، مثل فرکینگ، مثل رویکردش در مقابل مهاجرت‌های غیرقانونی در موقعیت مرز جنوبی، اینها چقدر به نظرتون جلب توجه کردیشن؟ بله، به متاسفانه اینا تحت شعاع پالیسی و سیاستگذاری، تحت شعاع حرفای جنبی و مسئله همین سگ و گربه یا مسئله مهاجرین شد. من فکر میکنم میدونید فرمت یه جوریه که شما تو 2 دقیقه یا تو 1 دقیقه باعث یه مسئله رو بشکافید و در واقع یک اولین دفعه است که تمام آمریکا دارن شما رو میبینن یا تمام دنیا. بنابراین انتخابات شما سعی نمیکنید خیلی دقیق همه چیز رو بشکافید یا موضوعی رو که عوض کردید رو مطرح کنید. سعی میکنید مردم و طرحیت کثرت‌گرایی باشه که یک طیف دیگه به شما بپیوندن. اونایی که تصمیم گرفتن به ترامپ رای بدن نمیتونید عوض کنید. اونایی که تصمیم گرفتن به کامالا هریس رای بدن فکر نکنم بتونید تصمیمتون رو عوض کنید. بنابراین شما خیلی سعی میکنید میانه رو، خیلی کجدار و مریض صحبت کنید. اینو من بیشتر دیدم تو صحبت دو طرف. البته ترامپ یکی از استایلاش اینه که رک بگو، تون بگو، زود بگه و بعضیا با خاطر این فکر کنن که بازیگر سیاسی نیست و شاید این محبوبش کرده، ولی به نظر من توی مناظره به ضررش تموم شد. ممنونم از شما. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند.
پری صابری کارگردان سرشناس تئاتر ایران در اثر بیماری در 92 سالگی درگذشت. پری صابری متولد کرمان بود و بعد از فارغ التحصیلی از رشته سینما در فرانسه به تدریس در دانشگاه تهران و فعالیت در تئاتر پرداخت. نمایش‌های من به باغ عرفان درباره زندگی سهراب سپهری و هفت شهر عشق با الهام از آثار عطار نیشابوری از جمله مهمترین آثار خانم صابری اند. او در سال 1383 از طرف دولت فرانسه نشان لژیون دونور یا بالاترین نشان افتخار فرانسه رو دریافت کرد. بیتا ملکوتی روزنامه‌نگار از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. خانم ملکوتی، امروز با بعضی از هنرمندانی که با او کار کردن صحبت می‌کردن میگفتن که چقدر موفق بود در مانور دادن در یک فضای به شدت مردسالار، به خصوص در اون سالها که خودش رو به عنوان یک کارگردان زن توانا جا بندازه. بله دقیقا همینطوره. خانم صابری هم کارگردان بود، هم نویسنده بود، هم طراح صحنه و لباس بود، هم بازی میکرد، مترجم بود و یکی از شخصیت‌های خیلی مهم عرصه روشنفکری در تئاتر آن زمان بود. اون موقع اصلا به این صورت کارگردان تئاتر زن نبود در تئاتر ایران. یه خانم اسکویی بودن، خانم مهین اسکویی بودن و ایشون تونستن که خیلی زود بعد از تحصیلاتشون در پاریس برگشتن ایران این فضا رو به خودشون اختصاص بدن که نه، یک زن هم میتونه در عرصه تئاتر باشه و خیلی هم موفق باشه و همه کار هم بکنه، یعنی از طراحی صحنه بگیرید تا ترجمه تا کارگردانی و تا بازیگری. ببینید زندگی خانم صابری چند فراز مهم داره که اولا که دو بخش قبل از انقلابه و بخش بعد از انقلاب. در قبل از انقلاب باید بگم که یکی از فرازهای زندگی حرفه ایشون تأسیس تئاتر مولوی هست که تئاتر دانشجوی ایران خیلی مدیونه بهشون. یعنی در حقیقت اونجا یک انبار بوده که ایشون به واسطه حمایت از در حقیقت حمایت ریاست دانشکده هنرهای زیبا اونجا رو تبدیل به یک سالن خیلی مجهز و خیلی زیبا میکنه که بعداً شد تالار مولوی. اون زمان از دانشجوها دعوت میکنه بیان اونجا اجرا بکنن، از اساتید دعوت میکنه مثل آقای سمندریان و بعد یک سری اجراهایی با همکاری اساتید و دانشجویان و بعد دانشجویان اونجا روی صحنه میره که تا به امروز هم این تالار پابرجاست و دانشجوها اونجا به روی صحنه میرن. خانم صابری در اون سالها با فضای روشنفکری قبل از انقلاب آشنا بود از طریق ابراهیم گلستان. ایشون با شاعرای بزرگی مثل مهدی اخوان ثالث، مثل سهراب سپهری و فروغ فرخزاد آشنا میشه، تحت تاثیر بوده، مخصوصا تحت تاثیر فروغ فرخزاد. خود ایشون بارها توی مصاحبهشون گفتن که من همیشه برام فروغ فرخزاد الهام بخش بوده، آزادگی اون جدا از شعرهایی که میگفته برای من همیشه توی زندگی به اونا رجوع و خیلی برام مهم بوده. حتی ایشون بر اساس زندگی فروغ فرخزاد یک تئاتر رو صحنه برد بعد از انقلاب که یه مدتی که در امریکا بودن. بعد که یه فراز مهم دیگه هم که ایشون در دو تا از مهمترین فیلم‌های تاریخ فروغ فرخزاد هستید، اونطوری که دریافتم اتفاقا یک نمایشی هم بوده که خانم فرخزاد در اون بازی کرده. بله دقیقا. در سال 1342 یک نمایشی هست از پیراندلو، نمایشنامه‌نویس ایتالیایی به اسم 6 شخصیت به دنبال یک نویسنده که خیلی متن آوانگاردی بوده، خیلی در زمان خودش سر و صدا کرده و اون موقع خانم صابری میگه اصلا خود فروغ فرخزاد به من گفتش که من میخوام توی این نمایش بازی کنم و یکی از نقش‌های اصلی رو فروغ فرخزاد بازی میکنه. خود خانم صابری در دو فیلم مهم تاریخ سینما ایران بازی کرده، یکی خشت آینه ابراهیم گلستان و یکی هم شب قوزی فرخ غفاری. اما یه ویژگی خیلی مهم ایشون علاقهشون به اساطیر ایرانی و شخصیت‌های تاریخی ایرانی بود که این باعث شد که یک جمعیت زیادی از در حقیقت مخاطبا رو به خودش جلب بکنه و تئاتر رو ببره به دل مردم. هزاران نفر به تماشای کارهای ایشون می اومدن. این یکی از مهمترین ویژگی هاشونه و یک کتاب هم راجع به کوروش کبیرزاد نوشتن. ممنونم از شما. بیتا ملکوتی روزنامه‌نگار از واشنگتن دی سی با ما.
و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دنبال کنید.